خاله اینا کی آورده برای شما؟ اینا خیر بینه رمضان خان آوردن. آفرین. دیگه خداوند خیر بده اینا بیاوردن اینا پاک کنم پاک کرده باشه بیتره. مالا بودی اما آورده بسته کوخه. نیه پاک پکیزه هیچی هم نداره سکشت لوبیا آورده اشته دیگه پا نزنیم نشی خاله. سلام علیکم. یک دونه تاینا خراب شد باشه دیگه. دیاره به چه خاله بخیریم سلامت. خوب خیریته. شکر. شتنی. لالا خوبیم سلامتی. شکر. کجا بودی؟ شتنی تو و ای با چی برار تو این تلفک سر از این لق این که میاری بیزی سر میاری سر بود پوشک. رسما کلاه دی کجاه؟ کلوی به سر کردی و سر خوبه در کرد کمک اشتباه دیگه خیلی. نمیبینی هوا به چی خونه کی من خودم این کلاه دی سر میکنم خب بابا سراخ گرفتم کلاه خسته خبر نداری خب خوبه خاطر خونوکی. خاطر خونه شو تو یخ نکنی. من که آدم کلونیم من که آدم کلونیم سه که خب مادر تو کلاکش به کجاه؟ من که آدم کلونیم کلاکش به سر منه سر خود به کلاکش. سر تو باشه خب ایک زل لوبی مستی چه کار کنی ایک زل گم مستونی لوبی من استوندم اینا رمضان استونده ها؟ اینا رمضان استونده رمضان؟ البته بیامده کجاه؟ اینا چی یک کرد مالتی هم بخریدن دیگه اینا رو هم بستوندن گوشت هم بستوندن چند گوشت آورده؟ چون 2 کیلو 2 کیلو بشه چه زر آوردن خیلی آوردن دونیم که گوسپند یا گوه؟ گوسفند اینا هم که 2 من لوبی میشه 2 من لوبیه اینا 10 کیلو بگم حال هرچی که گوشت بیاورده مرغ هم بستوندن بیاوردن خب حال هرچی بیاورده خونه خود نگاه بینی خیر بینه نمیگم نیاره یا بیاره بیارم ما تمنه داریم نیارم تمنه داریم یک کاری بکنی خب باز من اونجا جای اشاره و اشاره به زینیه از چی واسطه؟ بفهمیدی که ما برای تو اشاره کنم پیرم هم شیشته هم باز ما بگم چکارک نیه فلانک با فلانک نیه بامدانکه جا رمضانه به خونه که من خوام به پیش ما میندازنی چرا خندتش چه خاله؟ چه خاله کار خوبه نمیکنی. چرا؟ کار خوبه شما نمیکنی. راست. حالا که شما خوار خوربه دادیم حالی پس میستونی که پس نمیستونی. 3 روز امروز داشته باشیم من خونی همونا بریم. آسیه اگه تو میگی که من رومه به خاطر از این که بیای زن رو بگذاریم به پیشی و همون رو از تو سیکنی همون رو او به از یک تو امید نمزاددار شده. او چیش میکشه که شو جمعه شو بیای آخرا شما این نمیگی 90,000 روپیه که پیشکش بمونده هنوزه 4 لک و 10,000 داده خب میده 90,000 روپیه بمونده اونا رو مادر میدی یا بیبی حالی میدی 4 لک که بداده 90,000 دیگه هم چیزی نیه بچه خاله به جون. کل 99,000 دیگه بداده باشه بچه خاله رسم و رواج ما همینه بفهمیدی که ما آدم خوار یک وقت به خیر خوشی زن کنم خدا به من دوماده بده دختره بده به هیچ حسابه زنم که بکنم تا به شوی که عروسی من نباشه به خونه خسول خونه میرم دو کار خوبی نمیکنی من از اینا گفتم شما اشته سخگیریم برو سخگیر نیه با من قد پموف نتنی دیگه که جیرم آدم جگه بچه خاله با چیشتایه بفهمیدی زرخونه اگه باز به من گفتی که چه کار فلانه تو از این جگه با بلغت میزنی که بری به پنجره به پی بری با تو پیرمه بس کنی پیرمه که خوشم پیرمه که اصلا اونا هیچی بابا من اونا کلونم بابا من پیرمه هرچی بگی آدم کلونی آدم کاته شده او کلونه نمیفهمه دیگه پا میزنه نه من لحشم ندارم دیگه به تو یک کلمه گفت میگم اون به پیش میخواه کنی که جیر جان نخند بچه خاله خور بگردم نخند برو به پیش مادر خویم شو کن میمون مانی برو با سوا گرفتی با مادر خو بگو بچه خاله من گلک خوار خور نمیگدش به پیش دومات خور بفهمیدی یعنی خیلی رو داری بچه پا خاله میزنم شما خیلی رو داری خیلی تری تو زن تو دختر خیلی سردل داری ما زنکا همیشه من سردل ندارم که با بیام اینجا بر تو داستان نوشته کنم که با تو بخونی عبر کنیم عبر همینه که با من جامعه اونم اینجا بندازه جامعه و کجیرم اینجا بندازه رمضان هم اینجا اشته پا میزنه عجب براری داری
همین سخگیر میاد فقط عجب بگید. بروری داری. اهل باشه وقتی که شما نامزددار شدیم باز یاد شما میدم که شما باز اشتک چی بگم شما خیلی خودی برو خود سر به سری نخوری. خیلی برفی نو. نه من کار ندارم وقتی اشتک گپا میزنم باز وقت نامزدداریم باز یاد میدم که اینا چی رقم میزنم. گیلک به پین پا با تا در خوی نمیشید یا خی آدم به بیرین دورو نمیره نصف شویشته به بیری براخه تو سکو تا در قید کردی گیلک وقت خوی شد وقتی برا جا تا در بیایی بر آدم به بیری میره نصف شویشته تیر شعبال تو وقتی تا در ما به بیرین دورو نمیره آدم نصف شو گیلک چیه؟ آخی حتی در بخی بیای میخونه به می کلونی برخواه شدن به بیرونی میره نصفشو احواله طلقت کنه خب تا در اگه اینجا خیونشون گربه داره موش داره میای بخونه نمیای در بسته تو غم گربه و موشه نخوره هر دم به بیری رفتی مرجا کتور میبرم به بیری راست میگرم از معموش میترسون. مرگ معموش میترسون با تم به تصور مادر میشودی حالی تو خودی کله خودمی. خودشو به طور خفه میکنم چیه کجا؟ چی رقم آمادنی بوده ای؟ آمادن بهم دشویی هم نره باید یکی بیدار که یکیشته بیدار شد تو سکری بگیرسته جامعه به کجا کش کرده؟ چرا جامعه کش کردی نمازون؟ خب برارم آدم هم دشویی هم نره تو بدن در خونه در جا خور بندختی خب بدم دشوی به کجا بنداختم به باید دشوی؟ بدتر تو کش کردم برفتم به دشویی دیگه کنه میری تا صبح؟ نه بلکه نرم